بلندم از همه از قلبم کاشکی ببینی آخه چشمون دیوونه خون است آخه دیوونه جور است که نداریم اصلا نمیشه تو خیال راحت میرم با سد یکی باز اگه تو تو گیرم کسی نیستم ولی هیچی تو دلم نیست جز تو هیچی تو دلم نیست تو دلم نیستی بس دلم تصور میکنم هم سنگ این روزای من حتی شبم تاریک نیست اینجا به جز دوریتون چیزی به من نزدیک نیست شب تو رویای خودم آغوش تو تن